درود دوستان، امیدوارم حال دلتون خوش باشه. امروز آموزش انژکتور و لوازمشو داریم و امروز برمیگردیم به خود ICU و کامپیوتر انژکتور موتورسیکلت که زیر باک یا زیر صندلی موتورسیکلت میخوره. امروز من قطعاتشو بهتون میگم از چه شرکتی هستن و کاراییشون چطوره. امروز فقط آموزش ACU رو داریم. دوستان من بالا سمت چپ یا سمت راستم عکسشون رو میذارم و توضیحاتشو میگم به شما. برمیگردیم اولین ایسیومون برمیگرده به شرکت جنکو. شرکت جنکو انرژی نوین اختصارشو داره که به اسم جنکو هستش. نسخهش هم 1.0 و نسخه 2 روان بازار کرده این نسخه رو که آلایندگی یورو 2 و یورو 4 رو داره و اینا رو پشتیبانی میکنه. معمولا یه دونه انجین میخوره این ICU و نهایتا تا 200 cc رو جواب میده. ICU بعدیمون برمیگرده به لیفان یورو 2 و یورو 4. پرکاربردترین و ساده ترین نشانی اینه و نشانیش معمولا به اختصاری و بیشتر به موتورهای هوندا و موتورهای اسکوتری و شرکت کویر و لیفان میخوره. معمولا یورو 4ش به اختصاری و نشانه EF برمیگرده که اینم یورو 4 هستش و بیشتر با انجین رادیاتی و که خنک کننده داره میشه این شرکت لیفان این ICU شو بذاره رو موتورسیکلت، یعنی اون نامیخوره و معمولا یه دونه سیلندر با حجم 200 cc قابلیت این ICU را داره. دوستان AC بعدیمون AC یسون هستش. یسون معمولا قابلیت یک سیلندر داره تا حجم 250 cc. سه نمونه هم بیشتر نزدن از این ACU که کلا سیم کشیشون هم متفاوت هستش. میریم سراغ ACU بوش MS F8.0 که در محصولات مثل موتور طرح کلیک و طرح ایرویکس و بیشتر مثلا موتورهایی که طرح کلیک جدید هستن از شرکت ICU بوش استفاده میکنه. بیشتر معمولا این ICU MS F8.0 یک انجین رو بیشتر پشتیبانی نمیکنه و بیشتر سوکت های این طرح بوشی که گفتم به لیفان EF 9.0 هم میخوره ولی نقششون متفاوته دوستان. ولی یه نمونه ما دیگه بوش داریم، بوش PM44. این ICU دو نمونه درست کردن، یکیش با حالت کارتی میخوره و یکی دیگهش اسلانی هستش و در بازار بیشتر از این محصولات هست که به شرکت باجاج و پالس و TM میخوره. معمولا اینا رو نمیشه باز کرد چون پرسیه هستن، اگه باز کنی کلا خرد میشه و هم نمیشه. دوستان عزیزم میریم سراغ ICU دلفی. دلفی سری MT05 هستش. بعد از کنم که پر استفاده ترین و پرکاربردترین ACU دلفی هستش که در بازار الان موجود هست و در سه نمونه ساخته میشه: MT05 MT02 و MT02 و دوستان یورو 2 و یورو 4 و یورو 5 میخوره و نقشه اینا کلا با هم متفاوت هستش و حدوداً این دلفی حدوداً 2 تا سیلندر رو جواب میده. نقشه اینا کاملا شباهت با هم داره فقط به جز جایی که دیاگ بهش وصل میشه اونجا اون سوکت با یا نقشه با هم متفاوت هستن. کلا این سیلندرها کلا این ICU ها به 2 تا سیلندر میتونن وصل بشن، یعنی جوابگو 2 تا سیلندر رو دارن. دوستان میریم سراغ ICU. دوستان ACU بعدی که مشاهده میکنید در تصویر ساده ترین ACU هست. این فقط تک سیلندر رو جواب میده
و حتی حجم 200 سی سی هم میشه پشتیبانی کرد. این خیلی ساده ترینشه. دوستان تو پیجم کلی آموزش گذاشتم، میتونید ببینید، حتما نگاه کنید. منتظر لایک های قشنگتون هستم. من سیستم سوزن و انژکتور و چیزا رو تو پیجم هست، کلیپ باز کردنش، کلیپ بستنش و توضیحاتش هست. من لینکشو بالا میذارم، حتما نگاه کنید. منتظر کامنت های قشنگتون هستم. دوستان ICU بعدی دنی یا دیاهو هستش. دیاهو کم مصرف ترین سیستم انژکتور رو داره. این تک سیلند رو جواب میده تا حجم CC هم ساپورت میکنه. و دوستان میریم سراغ سیستم 5 ICU 5. این ICU بیشتر برای نیمه انژکتورها و یا انژکتورهای کامل استفاده میشه، چون خیلی ساده است و کاربرد زیادی هم داره. معمولا تک سیلند جواب میده تا حجم 200 سی سی هم ساپورت میکنه. دستگاه عیبیابش، ببین اگر دستگاه داخل فایل یه عیبی، یه مشکلی یا مثلا خطابی بزنه، نمیشه از داخل چیز دیاک اینو پاک کنی. حتما باید خود 5 و خود ICU 5 رو ریست کنی تا حافظش پاک بشه. و یه دونه الان تو دستم هست، یه دونه براکت آلومینیومی یا فلزی بغلش هست. این برای خنک کننده خود IC هستش. این خودش بغلش هست، ولی زیر باکش محافظه آنچنانی نداره، به 2 تا پیچ هم وصله. دوستان میریم سراغ IC بعدی. حتما به پیجم نگاه کنید، منتظر کامنتات رو هستم. دوستان ICU بعدیمون رجو هست. خیلی ساده ترین، هم جز ساده ترین ICU هست و برای راه اندازی موتورهای تک سیلند استفاده میشه. این ICU ها تا حجم 250 سی سی هم جوابگو هستن، ساپورت میشه. این ICU 5 از این دسته هستن. ICU های 5 از دسته رجو هستن. نیمه انژکتور هم استفاده میشن و یه دونه پیچ تنظیم دارن که به خود ICU وصله، با یه دونه چراغ که حدودا میدم رنگش قرمز یا سبز هستش. داخل خود این ICU پیچی داره برای تنظیم برقش که بتونین رو خودش تنظیم کنید. دوستان تو پیجم کلی آموزش گذاشتم، حتما ببینید. منتظر کامنت قشنگتون هستم. یه دکمه این پایین هست، اگر بزنی من نوکرت هستم و اون زنگوله رو حتما بزنید. منتظر کامنتتون هستم دوستان.